دادگاه عالی تاجیکستان امروز 7 ژانویه قضیه علیمه کمال و یک ساکن 31 ساله شهر وحدت را بررسی نمود و حکم زینه اول را به تغییر گذاشت. دادگاه شهر وحدت ماه سپتامبر کمال و 31 ساله را با گناه شرکت در جنگ‌های مسلحانه دیگر کشورها گناهکار و او را به 12 سال زندان محکوم کرده بود. فرزند ما بیگناه است، با فریب شوهرش رفتگی است، یگان کاری یگان گناه ندارد. وای مادر 4 تا فرزند است. مقامات علیمه کمالوی را به آن گناهکار کردند که گویا به عقیده های گروه تندرو دولت اسلامی شناس شده و همراه شوهرش از روسیه نخست به آذربایجان، از آنجا به جمهوری اسلامی ایران و سپس به شهر کابل رفته، از آنجا به ولایت جلال آباد به حدودهای زیر نظارت گروه تندرو دولت اسلامی رفته است. در پرونده علیمه کمالوی همچنین آمده است که او گویا از جانب گروه تندرو دولت اسلامی علیه نیروهای مسلح جمهوری اسلامی افغانستان جنگیده است. ولی وکیل دفاع علیمه کمالوی امروز در دادگاه عالی تاجیکستان گفت که این همه غیر قانونی است و هیچ دلیل وجود ندارد که علیمه کمالوی در جنگ‌های مسلحانه حدود جمهوری اسلامی افغانستان شرکت کرده باشد. علیمه کمالوی یگانه زن تاجیک نیست که از حدود جمهوری اسلامی افغانستان به تاجیکستان آورده و در اینجا زندانی شدند. رادیوی آزادی به جزئیات پرونده 4 نفر دیگر شناس شد که همراه علیمه کمالوی از جمهوری اسلامی افغانستان به تاجیکستان استرداد شدند و در اینجا به سالهای طولانی زندان محکوم شدند. اینها نازیه اربابوی، نرگس حلیموی و فرزندش فریده مجیدوی و دلافروز رضایی میباشند که از 12 تا 14 ساله زندان محکوم شدند. مقامات همه آنها را برای شرکت در جنگ‌های مسلحانه دیگر کشورها گناهکار می‌دانند، ولی وکیلان دفاع آنها گفتند که با حکم راضی نبودند و از بالای آن شکایت کردند. مولا رجب یوسفی، برات یوسفی، آزادی دوشنبه.